همایش علمی بین المللی تاثیر تغییرآبی اقلیم به آبشوی با سرعت پیریخا با ابتکار رهبریت دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی برگزار گردید. چاره‌بینی بخشیده به تشبث سطح جهانی تاجیکستان سال بین المللی حفظ پیریخا تشکیل و برگزار کرده شده، در آن دانشمندان و متخصصان و کارشناسان داخلی و خارجی اشتراک نمودند. تاکید گردید که پیریخا ذخیره اساسی آب تازه آشامیدنی بوده. آبشوی با سرعت آنها در برابر زیادشوی استعمال این نعمت به همتای طبیعت که با افزایش اهالی و رشد اقتصادی وابستگی دارد میتواند به عاقبت‌های بغایت منفی آورده رساند. جمهوری تاجیکستان با مقصد رسیدگی به این مسئله عمده بین المللی پیوسته از منبرهای بلند اقدامات و تشبس‌های بشردوستانه را پیشنهاد جامعه جهانی میکند. ابراز شد که اعلان سال 2025 همچون سال بین المللی حفظ پیریخا و معین گردیدن روز جهانی حفظ پیریخا از جانب سازمان ملل متحد در دایره قبول قطعنامه مخصوص با تشبث جمهوری تاجیکستان رویدادی تاریخی نه تنها برای تاجیکستان و منطقه بلکه به منفعت تمام جامعه جهان می باشد. آبشوی با سرعت و کاهش مساحت پیریخا در پی تغییرآبی اقلیم و بلند شدن حرارت هوا در آسیای مرکزی از مسائل تشویش آور ارزیابی شده. تاکید رفت که در 10 ساله های اخیر از 13000 پیریخ تاجیکستان زیاده از 1000 آب شده باعث افزایش بی‌سابقه آفت‌های طبیعی گردیده است. با اندیشه اقلیم شناسان مسئله حفظ پیریخا از موضوعهای دائمی و محوری سمیت‌های جهانی و جلسه‌های بین المللی باید باشد و برگزاری این گونه همایش‌ها امکان می‌دهد که تجربه کشورها برای پیشگیری از این روند به طور وسیع استفاده گردد. اشتراکچیان همایش بین المللی علمی عملی در دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی در ادامه موضوعهای تاجیکستان پیشاهنگ مسائل آموزش حفظ پیریخا در جهان، پیریخا سرچشمه آب تازه آشامیدنی، تغییرآبی اقلیم و تاثیر آن به پیریخای تاجیکستان، تامین استوار اکولوژی در شرایط گرمشوی اقلیم، خصوصیت‌های اقتصادی، گئوگرافی تغییرآبی اقلیم و تاثیر آن به ساحه‌های کشاورزی جهان و دیگر مسائل مربوط به این روند معروضه‌ها نموده، اندیشه و پیشنهادات خود را برای پیشگیری از این حالت منظور نمودند. با اندیشه صاحب نظران به راه ماندن آموزش همه‌جانبه و مانیتورینگ پیریخا برای ارزیابی دقیق تاثیر تغییرآبی اقلیم به حالت پیریخای منطقه مساعدت جدی می‌کند و عالمان وطنی را ضرور است که در این روند سهم بیشتر خود را گذارند.